سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام یه داستان از کتاب مشهور اتاقی از آن خود نوشته ویرجینیا وولف، نویسنده برجسته انگلیسی در قرن 20 رو براتون بگم. این اثر نه یه رمان سنتی بلکه ترکیبی از داستان، مقاله، گفتگو و تخیل است. ممنون میشم که قبل از شروع داستان کانالمون رو سابسکرایب کنید و تا آخر ویدیو همراه ما باشید تا پیام اصلی نویسنده رو که ساده اما انقلابی است بشنوید. صبح روزی که قرار بود درباره زنان و داستان نویسی صحبت کنم، خودم را در میان فکرهایی گم شده یافتم. چطور می شود از زنان و نوشتن گفت وقتی زن بودن خودش هزاران سال خاموشی را تجربه کرده؟ تصمیم گرفتم قدم بزنم. شاید در میان سکوت چمنهای کالج مردانه جوابی پیدا کنم. هنوز چند قدم بر نداشته بودم که صدای خشک سرایدار را شنیدم. خانم، ورود به چمن فقط برای آقایان مجاز است. ایستادم، لبخند زدم و بی صدا برگشتم. دلم میخواست کتابخانه بروم، تحقیق کنم، اما آنجا هم گفتند باید همراه یک آقا باشید یا مجوز داشته باشید خانم. آه به راستی این همان دنیایی است که زن قرار است در آن بنویسد. به اتاق خودم برگشتم و به فکر فرو رفتم. اگر زنی نتواند آزادانه راه برود، کتاب بخواند یا حتی تنها باشد، چطور میتواند بنویسد؟ چطور میتواند صدای خودش را پیدا کند؟ بعدتر مهمان ناهار یکی از کالج‌های مردانه شدم. سفره رنگین با بشقاب‌های نقره، غذای لذیذ، خنده و نور. روز بعد در کالج زنان ناهار خوردم. خوراک ساده، بشقاب‌های معمولی، خاموشی و صرفه‌جویی. آنجا بود که پرسیدم چطور از دختری که از کودکی در فقر و بی‌توجهی بزرگ شده انتظار داریم شاعر شود؟ چطور باید رویا ببافد حتی وقتی نان کافی ندارد؟ شب در تنهایی اتاق دختری خیالی به ذهنم آمد. جودیت، خواهر شکسپیر. با همان نبوغ، همان اشتیاق. اما نه مدرسه‌ای رفت، نه کتابی داشت. وقتی میخواست نمایشنامه بنویسد، پدرش گفت این کار مردونه است. دختر باید خونه بمونه. وقتی خواست به تئاتر برود، مادرش گفت بی‌حیایی نکن. و وقتی نخواست ازدواج کند، خانواده‌اش طردش کردند. او از خانه گریخت، اما شهر هم جایی برایش نداشت. همه درها بسته بود. تحقیر، تمسخر، سوء استفاده. و در پایان در غربت و اندوه خودش را کشت. نه به این دلیل که نبوغ نداشت، بلکه چون زن بود و جهان نبوغ زن را نمیپذیرفت. به کتابخانه برگشتم. قفسه‌هایی پر از کتاب‌هایی دیدم که مردان درباره زنان نوشته بودند. اما بیشترشان پر بود از قضاوت، تحقیر و ترس. نه شناختی در آنها بود، نه همدلی. فقط نگاه از بالا. فقط تعریف زن از زاویه مرد. انگار زنها فقط آینه‌ای بودند تا مردان خودشان را در آن بزرگتر ببینند. در دل گفتم چطور زنها قرنها این نگاه را تاب آوردند؟ اما بعد یاد زنانی افتادم که نوشتند. جین آستین، جورج الیوت، امیلی برونته. آنها نوشتند حتی اگر در گوشه‌ای از خانه، پشت درهای بسته، با انگشتانی لرزان. نوشتند حتی اگر صدایشان را کسی جدی نگرفت. من هم نوشتم. با تمام محدودیت‌ها نوشتم. و حالا میگویم اگر زنی بخواهد بنویسد باید پولی برای خودش داشته باشد و اتاقی از آن خود. نه برای تجمل بلکه برای اینکه بنویسد بیان که صدایش را از میان هیاهوی دیگران فریاد بکشد. این اتاق فقط یک اتاق نیست. یک گوشه امن برای اندیشیدن است. یه حق ساده اما گرانبها. اینکه زن بتواند خودش باشد.
نه مادر کسی، نه معشوق کسی، نه دختر کسی، بلکه صرفاً خودش. و اگر تو زنی هستی که در دلت آتش خیال روشن است، بنویس. حتی اگر اتاقت کوچک است، حتی اگر جیبت خالی است، حتی اگر صدایت می‌لرزد، بنویس. چون صدای تو همان چیزی است که قرن‌ها خاموش مانده و حالا نوبت توست. پیام اصلی این داستان ساده اما انقلابی است. اگر زنی بخواهد بنویسد، باید پولی برای خودش و اتاقی از آن خود داشته باشد. در واقع عنوان کتاب استعاره‌ای است از استقلال زن در جهان مردانه‌ای که قرن‌ها صدایش را نشنیده. ممنون که تا اینجا با همون همراه بودید. خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو برای حمایت از ما سابسکرایب کنید و نظرتون رو توی کامنت برام بنویسید.